What up, bugs? What up, bugs? What up, bugs? What up, watchers? Hey, sorry for that. Welcome to Magnified Bugs channel. We have surprise for you, and today we will talk about snails. I hope you enjoy. حلزون‌ها عمدتاً موجودات نسبتاً کوچک و ریزی هستند که در جای جای سیاره ما زندگی می‌کنند. آنها از گروه نرم‌تنان رسته شکمپایانند که مارپیچ استخوانی را بر پشت می‌کشند. این صدف برای آنها سنگین و در تمام سیاره شکل یکسانی دارد که سبب می شود حلزونها برای حرکت تلاش بسیار کنند. بعضی از آنها از نقطه‌ای که در آن زاده می شوند تا آخر عمر چند متری بیشتر دور نمی شوند و حتی برخی تا 15 سال را در همان محدود سپری. عمری شگفت‌آور برای موجودی کوچک و آرام. همه حلزون‌ها عمدتاً پوست مرطوب و بیرنگی دارند که البته خاکستری به نظر می‌رسند. 4 شاخک در صورت که یک جفت کوچک این شاخک‌ها نقش اسگر و ردیاب دارد و دوتای بالایی بلندتر با چشمانی در نوک برای دیدن. دید بسیار محدودی دارند و حسگرهای بویایی بیشتر نقش هدایت آنها را بر عهده دارند. حلزون‌ها در سیستم گوارشی خود نوعی باکتری را میزبانی می کنند که اجازه شکست سلولوزی به آنها می‌دهد، تا جایی که حتی کاغذ و مقوا را نیز هضم می کنند. آنها حتی در شرایط بسیار سخت و خشک قادرند تا چند ماه بدون آب زنده بمانند. خواب زمستانی دارند و در خواب از چربی‌های ذخیره شده خود استفاده می‌کنند. همچنین حلزون‌ها ماده لزجی تولید می‌کنند که برای خزیدن آنها را یاری می‌دهد. فلزات این ماده لزج آنقدر زیاد است که آنها را قادر می‌سازد حتی روی لبه تیزترین تیغ‌ها نیز حرکت کنند. در هنگام غذا خوردن با استفاده از زبانی که تا معده آنها امتداد دارد و دندانه‌های ریزی به تعداد 14175 عدد غذا را برای بلعیدن خراش می‌دهند. این خسیسان آنها را قادر به تغذیه حتی از جلبک‌ها و گیاهان چسبیده به صخره‌ها و سنگ‌ها می‌کند تا جایی که از خود ردی در مسیر باقی می‌گذارد. حلزون‌ها دو جنسه بوده و در عین حال نیاز دارند که جفتی برای خود بیابند. سریع‌ترین حلزون‌های خالدار هستند که با سرعت تنها 60 سانتیمتر در ساعت حرکت می‌کنند. سابقه تکاملی حلزون‌های درختی به 600 میلیون سال پیش از حلزون‌های دریایی باز می‌گردد که بزرگترین نوع حلزون
در غرب استرالیا هستند و تا 77 سانتی متر رشد کرده و به 18 کیلوگرم میرسند. اما بزرگترین حلزون‌های درختی نیز در آفریقا زندگی می‌کنند که به آنها حلزون‌های ببری گفته می‌شود. حداکثر به 30 سانتی متر میرسند و به هاچاتینا معروفند. حشرات و جنبندگان اینچنینی نادیدنی‌های بسیاری دارند که در این سری از برنامه‌ها با ذره‌بین این شبکه آنها را به تماشا خواهیم نشست. Please subscribe Magnified Bugs channel.